سلام، من الهه هستم. خیلی خوش اومدیم به چنل من. توی این ویدیو میخوام بیام روی این کیفم نقاشی بکشم، البته با رنگ های مخصوص پارچه. رنگ هایی که میخوام واسه این کارم استفاده کنم واسه روی چرم نیستن، اما میشه ازشون استفاده کرد. توی این ویدیو من میخوام بیام از کتاب گلارت استفاده کنم و از گلهای داخل این کتاب استفاده کنم واسه نقاشی کردن کیفم. کتاب گلارت یک کتابیه که خودم تصویر سازیش کردم و داخلش اومدم یک سری از گلها رو به صورت مرحله‌ای ساده سازی کردم و نشون دادم واسه کشیدن راحت‌تر گلها و کلا نقاشی رو میتونید از این کتاب استفاده کنید. اگر که میخواین کتاب رو داشته باشید میتونید از طریق پیج اینستاگرام من کتاب رو تهیه کنید. خب من از توی کتاب گلارت میام یکی از گلهایی که فکر میکنم روی صفم خوشگل میشه کنم نرگس خوب باشه. گل نرگس از همه بهتر بود. بیام گل نرگس رو با بلوبری ترکیب کنم. ترکیب رنگشون فوق العاده میشه. رو زردم خیلی خوشگل میشه. خب این که سفیده قطعا به هر رنگی میاد، ولی رنگ آبی روی زرد یا زرد روی آبی ترکیب فوق العاده تشکیل میده. من میخوام تست کنم ببینم که اصلا با خودکار حرارتی میشه رو چرم کشید یا نه. میکشم رنگ میکنم، بعد میرم سراغ بقیه ها. در اصل واسه نقاشی روی چرم از رنگ موتی سرفیس استفاده میشه که البته این رنگ ها رو تو خیلی از جا میتونیم استفاده کنیم، ولی اگر میخوایم از رنگ پارچه استفاده کنیم باید بیایم با چسب DM5 ترکیبش کنیم و شروع میکنم به ترکیب کردنش. میام از قلموی شماره 3 استفاده میکنم، داخل رنگم میزنم و شروع میکنم به زیر سازی کردن. سطح چرم به خاطر سر بودنش رنگش سر میخواد، به خاطر همین 2 دور باید رنگ بشه. حتی بعضی از چرم ها که در واقع تیره هستن باید 3 دور رنگ بخورن. من لایه اول رو یه رنگ خیلی نازک میذارم که زیر سازی بشه و رنگم واسه دفعه بعد آماده باشه و زیاد سر نخوره. یک دور که زیر سازی کردم اجازه میدم کامل خشک بشه و بعد میام دوباره روش رنگ سفید رو میذارم. خب حالا که کامل خشک شد میام یک دور دیگه از رنگم روی این قسمت میزنم، با این تفاوت که این سری دیگه باید سایزنی ها رو شروع کنم. من میام با توجه به برچسب رنگی که داخل سطح این کتاب زده شده رنگ سایه ها رو انتخاب میکنم و بر اساس همون گلم رو سایه زنی میکنم. یه مقدار زرد هم برداشتم واسه جذابیت بیشتر کارم. یه قسمت های خیلی کمی از کارم رو از رنگ زرد هم استفاده میکنم. رنگ سفید برمیدارم، زمینش رنگ سفید میزنم. اینجوری شد. رنگ زرد رو میزنم واسه اطرافش برای اینکه سایه داشته باشه. رنگ قرمز و زرد قاطی میکنم که رنگ نارنجی به دست بیاد. بعد اطراف گلم در واقع اطراف وسط گل از این رنگ استفاده میکنم. الان واسه کشیدن بلوبری به جای اینکه زیرساز سفید بزنم میام از زیرساز آبی استفاده میکنم. خب برای کشیدن بلوبریامون من میام یه دور دیگه از این رنگ آبی میزنم. رنگ سفید رو برمیدارم و به صورت لکه‌ای با توجه به بقیه بلوبری هایی که کشیدن رنگ سفیدم رو میذارم. یک کوچولو این گوشه هم رنگ سفید میذارم. واسه رنگ کردن برگهاشم
من میام دوباره از همون سبزی که واسه زمین استفاده کرده بودم استفاده میکنم و یک دور رنگ میزنم. و بعد با استفاده از رنگ سفید و مشکی بهش سایه میدم. بعد از اینکه نقاشیتون خشک شد میتونین سطح نقاشیتون رو از چسب DM5 استفاده کنین و سطح کارتون رو کامل با این چسب پوشش بدین تا مقاومت نقاشیتون بالاتر بره. به خاطر اینکه از رنگ‌های مخصوص پارچه استفاده شده، واسه همین بهتره که این چسب رو بزنیم تا کارمون مقاوم‌تر باشه. واقعا بی‌نظیر و فوق‌العاده شده. امیدوارم که از دیدن این ویدیو نهایت لذت و استفاده رو برده باشید.